أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله على محمد وآله الطاهرين اللهم صل على السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. وعليكم السلام ورحمة الله. خوب هستید همه شما دوستان و عزیزان؟ منم خوب هستم متشکرم. شب همه شما دوستان بخیر. شب شما هم بخیر آقا. انشاءالله وقت خوبی و زندگی آرامی داشته باشید. سلامت باشید. متشکرم. خب صدای من به همه شما دوستان میرسد؟ خیلی خوب. خب آفرین زهرا سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا، من خوبم، شما خوبی؟ من هم خوب هستم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله آقا، آنها هم خوبن. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوب هستن. شما الان چه کار میکنی؟ آقا من الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما الان چه کار میکنی آقا؟ من هم الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما امروز چه بیان میکنی؟ آقا امروز میخواهم که درباره بدن بیان میکنم. درباره اعضای بدن میخواهی حرف بزنی؟ بله آقا. بفرمایید بفرمایید. بله آقا. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام آقا و دوستان، اسم من آفرین زهرا است. من اهل هند هستم و در دهلی زندگی میکنم. من دانشجو هستم و طالبه زبان فارسی هستم. استاد ما آقا حسین هند نقوی به ما درس فارسی میدهند. من الان سر کلاس هستم و میخواهم که درباره اعضای بدن چند واژه بیان میکنم. بدن ما دارای قسمت‌های گوناگون مانند سر، صورت، سینه، معده، دست و پا و غیره است. خداوند عالم خیلی شفیق است. خداوند بزرگ خیلی شفیق است. او به ما دو دست، دو چشم برای دیدن، دو تا گوش برای شنیدن، بینی برای بوییدن و نفس کشیدن، دهان برای صحبت کردن و طعم مزه های غذا ها را احساس کردن. برای احساس کردن طعم و مزه. دو دست برای نرمی و زبری را احساس کردن و کارهای گوناگون مانند خوردن، نوشتن، گرفتن چیزها و دو پا برای راه رفتن به ما دهد. علاوه بر آن خداوند مهربون به ما مغز برای فکر کردن و یاد گرفتن مغز برای فکر کردن و یاد گرفتن، قلبی که به وسیله آن خون به همه جای بدن میرسد و معده برای هضم کردن غذا و غیره هم دهد. من از او تشکر کردم که او به من یک بدن سالم دهد، چون در این جهان بعضی از مردم معلول هستند، بعضی نابینا و بعضی ناشنوا زندگی میکنند. معلول برای راه رفتن از ویلچر و عکس‌ها استفاده میکنند. بعضی از مردم چشمهایشان ضعیف است و خوب نمیبینند. آنها برای بهترین دیدن از عینک استفاده میکنند. مردم ناشنوا برای شنیدن از دستگاه شنوایی استفاده میکنند. وقتی ما غذاهای خوب مانند سبزی، میوه، گوشت و شیر و غیره میخوریم قوی میشویم، ولی اگر ما غذاهای بد مانند پیزا، ساندویچ، برگر و نوشابه و غیره میخوریم ما ضعیف میشویم و همه وقت به بیمارستان میرویم. در بدن انسان بیش از 200 عدد استخوان وجود دارد. از قول رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بدن انسان 360 استخوان دارد، ولی دانشمند میگویند که بدن انسان 206 عدد استخوان دارد. بلندترین و محکمترین استخوان بدن استخوان ران است، اما کوچکترین استخوان بدن استخوان گوش است. ما به وسیله استخوان
می ایستیم و می نشینیم. تمام شد آقا. احسن. خب دائما میرسد به همه شما دوستان؟ بله آقا. بله. خیلی خوب. طاهر بتول سلام، شما خوب هستی؟ طاهر بتول سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا. و علیکم السلام، حالتون خوبه؟ بله آقا خوبم، ممنون. شما خوبی؟ خوبم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله آنها خوب هستن. خانواده شما چه خبر؟ آره خوب هستن. شما امروز چه بیان میکنی؟ ببخشید آقا، اینجا خیلی شلوغ است. اینجا صدا نمیرسد. کسی شروع که وقت نیست. خیلی خوب. شما بفرمایید. ایمان زهرا سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله من خوب هستم. شما خوب هستید؟ خوبم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله انا خوب هستم. خانواده شما چه خبر؟ آنا خوب هستن. شما الان چه کار میکنی؟ من الان سر کلاس هستم آقا، با شما صحبت میکنم. شما الان چه کار میکنید؟ من هم الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما امروز چه بیان میکنی؟ آقا من امروز درباره مهمان ها بیان میکنم. فرمایید بیان میکنی. بله آقا. سلام، اسمم ایمان زهرا است. من اهل پاکستان هستم و در کراچی زندگی میکنم. دیروز وقتی من خواب بودم که مادرم اتاقم آمد و گفتن دکتر جون زودتر بیدار بشو، امروز کار زیاد داریم. گفتم چرا؟ ایشون گفت چون امروز خانه ما مهمان میآیند. من زود از خواب بیدار شدم. من از ایشون پرسیدم مادر جون چه کسی خانه ما میآیند؟ مادرم گفتن عمه خان به همسرش خانه ما میآیند. من خیلی خوشحال شدم چون من عمه مان را خیلی دوست دارم. مادرم گفت برو اول صبحانه بخور و سپس اتاقت را مرتب بکن. بعد از آن در آشپزخانه بیا و من کمک بکن چون غذاهای گوناگون میپزیم. من گفتم چشم مادر جون. من اول صبحانه چشم نه خوردم و چشم. آج تک آپ لوگوں کو یہ نہیں سمجھ میں آیا چشم یعنی آپ، چشم یعنی ٹھیک. ببخشید آقا. چشم. من در صبحانه نیمرو نان و آب میوه خوردم. سپس اتاقم را مرتب کردم. تخت و مو را مرتب کردم و روی تختی رو عوض کردم و خیلی خوب پهن کردم. سپس خانه را خوب مرتب کردم و آشپزخانه رفتم. غذاهای گوناگون پختم مانند بریانی، سلاد، چلو ماهی، چلو کباب، کیمه، ماکرونی درست کردم. سپس مادرم گفت برو سفره را پهن بکن و روی میز غذا را می من میریخت. روی سفره غذا آگے اس کو کیا کہتے ہیں کہ رکھو میز کے اوپر. بگزارید. بلے گا. من غذا روی میز گذاشتم و امیر را سپس مادرم گفت برو خودم را خوب مرتب بکن. بله خودت را چی مرتب کن؟ خودت را بله خودت را خوب مرتب بکن. دوش بگیر، لباس نو بپوش. من رفتم و خودم را خوب مرتب کردم. ساعت 1 بعد از ظهر رفتم در را باز کردم. خیلی خوشحال شدم چون عمه آمدن. ایشون برای ما شیرینی و میوه آورد. من روز ایشون اتاق پذیرائی بردم و روی مبل آگاز کو کیا بولیں گے کہ بٹھایا، صوفے پہ بٹھایا. شاندار. آپ نے پکڑ کے بٹھایا؟ جی شاندار. بلے آگا. نشاندم. بلے آگا. من با چائے یعنی بٹھانا. بلے آگا. نشاندم. من با چای میوه آب پذیرایی کردم. خیلی شوخی کردیم، صحبت کردیم و خندیدیم. مادر حال صحبت کردن بودم که
مادرم گفت برو سفره را پهن بکن. من زود رفتم و 2 بعد از ظهر نهار روی سفره گذاشتم و امی را گفتم بیا امی جون غذا آماده است. با هم غذا خوردیم، با هم چای خوردیم، با هم صحبت کردیم، با هم شوخی کردیم. خیلی خوش گذشت. بعد از نهار عکس گرفتیم و خندیدیم. او روز خیلی خوبی بود. من دوست دارم امی را. سپس امی بس به من گفت واہ خیلی خوشمزه غذا آماده کردی. من گفتم خیلی ممنون از شما. شما معلم من هستی. من طالب شما هستم. تمام شد. تمام شد. بله آقا. احسن. نگاه کنین چه کسی امروز تشریف آورده. خانم حاج خانم تشریف آوردن. سلام حجت المبروک انشاءالله. نهضت فاطمه سلام مبارکتون باشه. رسیدن بخیر. خوب هستی شما؟ نهضت الفاطمه. سلام علیکم. سلام علیکم. خوب هستی شما؟ بله آقا خوبم. شما خوبی آقا؟ منم خوب هستم ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ خوب حجت انشاءالله حجتون مبارکتون باشه. خدا انشاءالله همه طاعت ها و نیایش های شما را قبول کند انشاءالله. خب انشاءالله سفر خوش گذشت. کی دیشب برگشتی؟ دیشب برگشتی؟ خدا انشاءالله قبول کند. خب چه کار میکنی؟ مشغول هستی؟ اینجا گلناز فاطمه. بله گلناز فاطمه اومدن برای تبریک اومدن پیش شما برای ملاقات و دیدار. خب سما فاطمه سلام، شما خوب هستی؟ نہیں آگا یہاں کوئی آپ کو یاد کر رہا ہے. بله چه کسی؟ بله گلناز فاطمه هستی؟ سلام شما خوب هستی؟ سلام علیکم. شما خوبی؟ منم خوبم ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ آنا خوبم. خانواده شما چه خبر آقا؟ آنا خوب هستن. شما چه کار میکنی؟ آقا من الان خانه دوستم هستم. شما الان چه کار میکنید؟ من سر کلاس هستم و درس مینویسم. خب خیلی خوب. شام میخوری؟ خب مشکل اینترنتی داری صدای شما قطع میشه. خب سما فاطمه شما هم مشکل اینترنتی داری. سلام شما خوب هستی که؟ سلام خوب هستی شما؟ سلام آقا. خوبم. خب خانواده شما خوب هستن؟ بله انا خوبم. خانواده شما چه خبر آقا؟ شما چه کار میکنی؟ آقا من الان رستوران هستم. همه دوستان مشغول هستن. من فقط اینجا هستم و فقط عدس میخورم. بله من فقط اینجا هستم عدس و سبزی فقط این چیزها میخورم. بقیه دوستان کسی در مثلا رستوران است، کسی دیگه بازار است. برای مرا تنها گذاشتن و بعضی ها در دعوت هستند، بعضی ها که حج برگشتند. بله بله دیگه. خب تحسین فاطمه شما چطور؟ خب شما با چه کسانی هستی سما فاطمه؟ با همسر برادرم و برادر و خواهرم. خیلی خوب. سلام باشید. خب یعنی که شما هم مشغول هستید. بله خیلی آقا. خب تحسین فاطمه شما چطور؟ تعجبی غایب ہو گئی. کجا رفتید تحسین فاطمه؟ صائم بطول سلام شما خوب هستی؟ صائم بطول همه مشغول هستن دوستان؟ سلام آقا خوبم ممنون. شما خوبه؟ من هم خوب هستم ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ آنها خوب هستن. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوب هستن. شما الان چه کار میکنی؟ من الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما الان چه کار میکنید؟ من درس مینویسم. شما چیزی بیان میکنی امروز؟ من میفهم که درباره دوست فقط چند جمله. بله بفرمایید بفرمایید. کبھی کبھی بله کبھی کبھی
چیزیں ذہن سے نکل جاتی ہیں تو بڑا عجیب لگتا ہے. اب اتنی دیر میں مجھے میڈیکل اسٹور ذہن سے نکل گیا, اب شربت کا ہی ذہن سے نکل گیا. کیا بولتے ہیں اس کو؟ سرپ. ہاں سرپ بولتے ہیں. دیکھیے فرمائیں بیان کی سلام سلام اسلام سائنه بطول است. من اهل پاکستان هستم و در پنجاب زندگی میکنم. من میخواهم که امشب درباره دوستم جمله بیان کنم. دوست هدیه است که از دلها سرچشمه میگیرد و در قلبها جاودانه میماند. دوست واقعی کسی است که در سختی ها پناهت میشود و در خوشی ها با شما میخندد. در دنیای پر از فریب داشتن یک دوست صادق نعمت و بزرگی است. دوستی با دل است، نه با زبان و با عمل ثابت می شود، نه با وعده ها. گاهی یک نگاه دوستانه از هزار کلمه بیشتر تاثیر دارد. قدر دوستی را بدانیم و دوستان واقعی مان را چون گوهر گرانبها حفظ کنیم. تمام شده. تمام شد. خب دوستان تمام شد. خیلی زود تمام کردید. بله خیلی زود تمام کرد. خب چه کسی بله شما بفرمایید. شبیه زینب خانم سلام، شما خوب هستید؟ السلام علیکم آقا. خوبم ممنون. شما خوبی؟ منم خوبم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ الحمدلله آنها هم خوبن. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوب هستن. شما الان چی کار میکنید؟ من الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما الان چه کار میکنی؟ من هم سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما لطفاً بفرمایید چه بیان میکنید؟ آقا من امشب درباره عید مباهله بیان میکنم. بله بفرمایید. بله آقا. بفرمایید. السلام علیکم آقا. السلام علیکم دوستان. اسم من شبیه زینب رضوی است. من اهل هند هستم و در پٹنه زندگی میکنم. در انشاءالله پٹنہ. من امشب درباره بله آقا. پٹنہ. بله پٹنے. بله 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 بفرمایید. من امشب درباره عید مباهله بیان میکنم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عید مباهله یکی از روزهای مهم در تاریخ اسلام است. این مباهله در روز 24 ذی‌الحجه اتفاق افتاد. در این روز پیامبر اسلام صلی الله علیه و سلم با مسیحیان نجران روبرو شدند. مباهله یعنی دعا کردن که اگر کسی دروغ میگوید لعنت خدا بر او بیاید. مسیحیان نجران با پیامبر صلی الله علیه و سلم بحث کردند. پیامبر آماده شد که با آنان مباهله کند. خداوند در قرآن گفت پیامبر فرزندان، زنان و خودش را برای مباهله بیاورد. پیامبر با حضرت علی، حضرت فاطمه، امام حسن و امام حسین آمدند. این نشان می‌دهد که اهل بیت علیهم السلام نزد پیامبر بسیار مهم بودند. وقتی مسیحیان دیدند که پیامبر با عزیزترین افرادش آمده ترسیدند و گفتند که صلح میکنند. این پیروزی بزرگی برای اسلام بود. این روز نشان می‌دهد که اهل بیت راستگو و نزدیک به خدا هستند. مسلمانان این روز را جشن می‌گیرند و دعا و زیارت می‌خوانند. عید مباهله روزی است که حقیقت اسلام و بزرگی اهل بیت علیهم السلام نشان داده شد. ما باید این روز را گرامی بداریم. متشکرم. ہو گیا ہوا. متوجہ شدید دوستان یا نه؟ بله آقا. بله آقا. بله آقا. بله آقا. نوشتید اینا رو نوشتید دوستان یا نه؟ بله آقا. بله آقا. خب اینجا دقت بفرمایید. همه شما دوستان اینجا دقت بفرمایید. خب نهضت الفاطمه رفتن؟ بله خیلی مشغول هستن. بله خب زینب دار، آفرین زهرا، علی فاطمه، اللہ کی لاڈلی. خوب هستی شما؟ اسم شما چیه اللہ کی لاڈلی؟ اسم شما چیست؟ عرشی حسین، اسمت فاطمه، صدای من میرسد ایمان زهرا، انیس زهرا، بله آقا. مریم،
ایثار فاطمه و تعظیم فاطمه نشاط فاطمه طاهره و تو همه شما دوستان زینبی شاهد نظیر اینجا دقت می‌فرمایید. بله بله آقا. پزشکی درس چندم؟ درس 19 درس 19 پزشکی. پزشکی یعنی دکتری. پزشکی یعنی دوستان خب سردرد. سردرد یعنی سردرد. دل درد. دل درد. دل درد یعنی پہلے بھی بتایا تھا یاد ہے، پیٹ درد تو کہتے ہیں دل درد. شکم درد یا دل درد. شکم درد یا دندان درد. دندان درد. تب یعنی بخار. زخم یعنی زخم. چسب زخم. زخم کسے کہتے ہیں؟ بینڈیج کو. چسب یعنی بینڈیج. باندھ کسے کہتے ہیں؟ باندھ. یعنی کیا انگلش میں کیا بولتے ہیں اس کو؟ پٹی کو پہلے پٹی باندھنا زخم کے اوپر. ڈریسنگ. پہلے پمبے یعنی روئی. بیٹاڈین. ہاں انگلش میں بیٹاڈین بولتے ہیں نا. کیا ہوتا ہے بیٹاڈین؟ زخم پہ لگایا جاتا ہے پٹی باندھنے سے پہلے، دھونے کے بعد، زخم کو صاف کرنے کے بعد، بلکہ اسی سے صاف کیا جاتا ہے زخم کو. روئی میں لے کے اسی سے صاف کیا جاتا ہے. داروخانے یعنی میڈیکل اسٹور. داروخانے یعنی میڈیکل اسٹور. کورس یعنی ٹیبلیٹ. کورس یعنی شربت یعنی شربت یعنی سرپ. قطرے یعنی ڈراپ. آنکھوں میں ڈالنے کی، بچوں کو پلانے کے لیے ڈراپ آتی ہے آنکھوں میں ڈالنے کی، یہ ڈراپ آتی ہے. پوماد. مرہم کو کیا کہتے ہیں؟ پوماد. سیروم کسے بولتے ہیں؟ سیروم سلائن بوٹل. سیرم سلائن بوٹل. آزمائشگاہ کسے بولتے ہیں؟ آزمائشگاہ. لیب. کیا کہتے ہیں آزمائشگاہ؟ لیبورٹری. پزشک متخصص. یعنی اسپیشلسٹ ڈاکٹر. بولے متوجہ سے دوستان یا نا؟ نوش کی دوستان پاک کنم دوستان نوشتی. ہمیں دوستان نوشتی. پچھلے درس کے بارے میں آج شاید آپ نے زہرا نے تھوڑی بات کی، جبکہ میں نے کئی دن پہلے آدھی کتاب کے بعد سے میں نے کہہ دیا تھا کہ جب گفتگو کریں یا کچھ بیان کریں تو کچھ نہ ہو تو کم سے کم جو درس پڑھا ہے اس سے ریلیٹڈ بولا کیجیے. جب تک ہر سبجیکٹ سے ریلیٹڈ بولنا نہیں سیکھیں گے، بعد میں ہر کسی بھی بات پہ اگر آپ سے بولنے کے لیے کہا جائے تو گھبرائیں گے.
لیکن ابھی سے آپ کو جب ہر سبجیکٹ پہ بولنے کی عادت ہوگی، جیسے پیچھے اعضائے بدن تھا، اب اعضائے بدن پہ بولے آپ، اس سے پیچھے کچھ اور تھا، اب یہ 19واں درس ڈاکٹری سے ریلیٹڈ ہے. امید ہے کہ اس والے درس کو آپ لوگ ضائع نہیں کریں گے، اس درس پہ آپ توجہ کریں گے، اس سے ریلیٹڈ گفتگو کی بھی پریکٹس کریں گے، ویسے بھی اکیلے بولنے کی بھی اس کے بارے میں پریکٹس کریں گے. سمجھ میں آ رہا ہے نہیں؟ جی. اب وہ شکوہ ابھی بھی پابرجا ہے، وہ شکوہ ابھی بھی پابرجا ہے، یعنی اپنی جگہ پہ باقی ہے، وہ شکوہ ابھی بھی اپنی جگہ پر باقی ہے. بتائیے کون سا شکوہ؟ کسی کو نہیں جی، کون سا شکوہ؟ کسی کو نہیں پتا؟ پتا سب کو ہے لیکن توجہ کون سا نہیں. ہوگا؟ یہی شکوہ کہ پہلی کتاب کے بعد سے آتے آتے آپ کی کلاس جتنی اچھی تھی، جتنی اچھی جا رہی تھی، اتنا ہی آپ لوگوں نے بالکل مباحثہ بھی چھوڑ دیا ہے. اب آپ یہ مت کہیے گا کہ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں، پتہ لگ جاتا ہے، خود ہی خود تجربہ ہے، پتہ لگ جاتا ہے. ایمانداری سے بتائیے کتنے دن ہو گئے ہیں آپ کو مباحثہ کیے ہوئے؟ پتہ ہی نہیں ہوگا آپ کو خود کو بھی. ٹھیک ہے، پہلی کتاب میں آپ لوگوں نے بہت، جبکہ میں نے یہ کہا تھا کہ 3 کتاب تک ڈھیل مت چھوڑیے گا، 3 کتاب تک آسان بھی درس لگے تو ڈھیل مت چھوڑیے گا. لیکن پتہ نہیں آپ لوگ میری بات سمجھ ہی نہیں رہے ہیں. کیوں نہیں سمجھ رہے پتہ نہیں، کون سی مجھ سے ایسی غلطی ہوئی جس کا بدلہ آپ لوگ نکال رہے ہیں. ٹھیک ہے، جبکہ میں کوئی ایسی غلطی کرتا نہیں ہوں، جو بھی کرتا ہوں کسی کی بھلائی کے لیے کرتا ہوں. ٹھیک ہے، وہ اگر آپ پرسنل لے جائیں، پرسنل ایگو پہ، تو وہ الگ بات ہے، لیکن سمجھیں گے تو میرے دھیان سے دھیان دیں گے، توجہ کریں گے، ٹھنڈے دل سے اور دماغ سے سوچیں گے تو پتہ لگے گا کہ بھلائی کے لیے کہتا ہوں جو کہتا ہوں. ٹھیک ہے، لیکن اس کے باوجود بھی آپ لوگوں نے، اس دن میں نے یہ بات رکھی تھی آپ لوگوں کے سامنے، پھر بھی آپ نے کوئی توجہ نہیں دی. آپ لوگ مباحثہ نہیں کر رہے ہیں، اور یہ اب یہ مت کہیے گا کہ کیونکہ کچھ لوگوں کے دماغ ادھر زیادہ چلنے لگتے ہیں کہ انہیں کسی نے کہا ہے کچھ. نہیں، کسی نے نہیں کہا، میں کلاس میں کھڑا ہوں، نہ کسی نے کوئی شکایت کی تھی نہ کی ہے. میں خود، کیونکہ مجھے معلوم ہے نا کہ آپ پتہ لگ جاتا ہے، آپ لوگوں نے کب سے پتہ نہیں مباحثہ بھی نہیں کیا ہے. مباحثہ تو چھوڑیے، کتنوں نے تو مطالعہ تک بھی نہیں کیا ہے. سمجھ میں آ رہا ہے میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں آپ لوگوں سے؟ پلیز سمجھ جائیں اللہ کے واسطے، ورنہ غلط بات ہے. ٹھیک ہے، کچھ دوسری کتاب ختم ہو گئی، ایک ہی تو کتاب کی بات ہے، اور یعنی کتابیں اور بھی ہیں لیکن محنت آپ لوگوں نے اس کی آدھی کتاب سے بالکل ہی ڈھیل چھوڑ دی ہے. آدھی کتاب پھر بھی ٹھیک تھی، لیکن آدھی کے بعد سے آپ لوگ سارے جو لوگ تھے وہ بھی ڈھیلے پڑ گئے، جو لوگ تھے وہ بھی ڈھیلے پڑ گئے. اور وہ اس لیے ڈھیلے پڑ گئے کہ وہ ادھر ادھر کی باتوں میں پڑ گئے. وہ لوگ ادھر ادھر کی باتوں میں تو پڑ گئے، میری باتوں کو پرسنل ایگو پہ لے گئے، پرسنل ایگو پہ لے گئے. ورنہ تو میری ہمدردی باتوں میں اگر دکھتی انہیں تو کبھی ایسا نہ کرتے. اور ایسا کر کے تو میرا نقصان تو نہیں کیا، ایسا کر کے تو میرا نقصان تو نہیں کیا. اگر مباحثہ نہیں کریں گے، مطالعہ نہیں کریں گے، توجہ نہیں دیں گے تو کس کا نقصان ہوگا؟ پلیز اس لیے اللہ کے واسطے آپ لوگ، یہ درس کتاب ختم پہ ہے، ابھی بھی وقت ہے، اس غلطی کو سدھاریے. ٹھیک ہے، ہلو، بلے آقا. بڑھیا. نشاط فاطمے سلام. نشاط فاطمے خوب. ایمان زہرا سلام. شما صحبت کر دی ایمان زہرا یا نور ماسوم؟ وعلیکم السلام. بھلے آقا. آپ بول چکی؟ بھلے آقا. بھلے. نور معصومے سلام. شما خوب ہستی؟ نور معصومے سلام آقا. وعلیکم السلام. خوب ہستی شما؟ بھلے منصور نمبر خوب متشکر. رفتان واده شما خوب هستن؟ بله آقا. خوب هستن. شما امروز چه بیان میکنی؟ آقا من امروز گفتگو میکنم. بفرمایید. بازی کسی میخواهی بکنی؟ سپاس قارون رباب. ام رباب. بله، شما با ام رباب صحبت کنید.
بھلے کو فرمائیں. سلام صاحب. سلام صاحب. خوب هستی شما؟ بله من خوب هستم. شما خوب هستید؟ بله منم خوبم. خانواده شما چه خبر؟ آنا خوب هستم. خانواده شما چه خبر؟ آنا خوب هستم. شما الان چی کار میکنی؟ من الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما چه کار میکنید؟ من هم الان سر کلاس هستم و بھلے نور معصومه شما مشکل اینترنتی داری، آپ کی آواز ہی نہیں آ رہی ہے. خیلی خوب. شما بفرمایید. عرشی حسین سلام، شما خوب هستی؟ اسمت فاطمه سلام علیکم. خوب، حالتون خوب است؟ بله آقا خوبم، متشکرم. من خوبم، ممنون. فرمایید شما خوب هستن؟ بله خانم خوبم، خانواده شما چطوره؟ آنا خوب هستن. شما چه بیان میکنی؟ آقا صحبت بفرمایید. بفرمایید. با خب شما با اسمت فاطمه صحبت کنید. بله بفرمایید. سلام عزیزم. اسمت هستی شما؟ ہلو اسمت فاطمه. اسمت فاطمه خیلی خوب، چیکار کنید؟ صدای من میرسد؟ بله آقا. بله آقا. خب عرشی حسین شما با سیدہ کرام صحبت کنید. سلام. بله بفرمایید. سلام. سلام. ہلو عرشی سلام حسین. صاحب. خوب هستی شما؟ بله من خوبم. شما خوبی؟ خوبم، متشکرم. شما خانواده شما چه خبر؟ بله آنا خوبن. خانواده شما چه خبر؟ آنها هم خوبن. بله کجا هستی؟ شما الان کار میکنی؟ بله شما الان چه کار میکنی؟ من الان سر کلاس هستم و روی تابلو نگاه میکنم. شما الان چی کار میکنی؟ من هم الان سر کلاس هستم و روی تابلو نگاه میکنم. شما ساعت چند صبحانه نهار و شام میخوری؟ من ساعت 7:30 صبحانه میخورم. من نهار نمیخورم. من شام میخورم. شما چه وقت؟ صدای شما نمیرسد. آپ کی بھی پرابلم ہے سیدہ کرام. کوئی ایسا ہے جس کی نیٹ ورک صحیح ہو؟ کنیز زہرا. کنیز زہرا کوئی اجنبی آ جائے اور آ کے یہ حالت دیکھ لے کہ کیسے سلام. ایسا جیسے بستروں سے زبردستی اٹھا کے دسمبر اور جنوری کی کڑاکے کی سردی میں رات کو 2:30-3 بجے بستر سے اٹھا کے باہر میدان میں بٹھا کے کلاس میں بٹھا دیا ہو کسی نے زبردستی کر کے، اور اب بولا تک نہیں جا رہا ہے. یہ حالات ہے. کوئی کہہ دے گا یہ کلاس ہو رہی ہے. آپ لوگوں کو کبھی کبھی خود سے احساس نہیں ہوتا کہ یہ کلاس ہو رہی ہے؟ جی کہہ دے گا کہ یہ کلاس ہو رہی ہے؟ پتہ نہیں، کوئی بولنے کو تیار ہی نہیں ہے. خوب مریم سلام، شما خوب هستی؟ مریم عالیه فاطمه بله آقا. خوب زینب دار. ہلو الو السلام. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. خوب هستی شما؟
بله من خوبم آقا، شما خوبی؟ خوبم. شما با عرشی حسین صحبت کنید. سلام عزیزم. سلام عزیزم. اپنی شکر. هلو، حال شما خوبی؟ حال شما خوبی؟ حال شما خوب است؟ حال شما خوب است؟ بله خوبم، متشکرم. شما خوبی؟ بله من خوبم. خانواده شما چه خبر؟ آنها اور خوبم. بتائیے. شما چه خبر؟ بله خانواده هم شما مریض خوبم. هستی علی فاطمه؟ بله شما نه مریض هستی؟ نه آقا. کوئی ریکارڈنگ کسی کو سنانا تو بتانا، کوئی کہہ دے گا آپ کو کہ آپ نارمل ہیں. کیوں آپ سے کتنی بار کہا ہے کہ کم سے کم بولیے تو دل سے لگے کہ آپ لوگ کلاس میں حاضر ہیں، زبردستی نہیں کی جا رہی ہے آپ لوگوں کے ساتھ. آپ ایسے بول رہی ہیں جیسے کتنی دن سے آپ کو بخار چڑھ رہا ہے، جسم بالکل لاغر ہو چکا ہے اور اب بولنے تک کی ہمت نہیں ہے آپ کے اندر. ایسے بول رہی ہیں آپ. جی بخیر آقا. فرمائیے. بیدار شدی عزیزم. من هر روز ساعت 8 صبح بیدار می شوم. شما ساعت چند بیدار شدی؟ من امروز ساعت 4:30 صبح بیدار شدم. شما غذا خوردی؟ نه من غذا نخورم. شما غذا خوردی؟ نخوردم. نخوردم. ها، نه نخوردم. من بعد از کلاس غذا میخورم. بله. کسی میبیند چه میگوید؟ بله به کسی هلو. که بیند چه میگوید؟ بله به کسی که نمیبیند چه میگوید؟ یہ نہیں تھی اس درس میں. بڑی پابندی. اگر میرے ساتھ کوئی صحبت کرنے والا نہیں ہے، اس لیے یہی پرابلم کیوں ہے نہیں میرا. تھا؟ آپ کے پاس چل کے آئیں گے آپ کے آج ہم سے آپ بات کر لیجئے، یا آپ کی ذمہ داری بنتی ہے؟ آقا میری ذمہ داری بنتی ہے. پھر خب ام رباب شما با عرشی حسین صحبت کنید. بھلے آقا. بله بفرمایید. اور میرا باپ بھلے بھتیجا بھلے سلام صاحب. بھلے منصوب هستم. شما خوب هستی؟ خوبم، متشکرم. خانواده شما چه خبر؟ انا خوب هستم. شما خبر؟ آنها هم خوبم. شما علی کجا هستی؟ من پاکستان هستم. شما اهل کجا هستی؟ من اهل هند هستم. شما کجا زندگی میکنی؟ من در حیدرآباد زندگی. شما کجا زندگی میکنی؟ من زندگی میکنم. من شمس بله شما کجا زندگی میکنی؟ من در لکھنؤ زندگی میکنم. شما شام خوردی؟ آپ ان بھلے باتوں سے بے چھوڑ کے درس سے آپ ریلیٹڈ کر کام لیجئے کرتی. گفتگو. درس سے ریلیٹڈ گفتگو کر لیجئے، اعضائے بدن سے ریلیٹڈ. بھلے کسی کے نمیبیند چه میگوید؟ کسی کو نابینا ہدایت. کسی کے نابینا نئی میگویند. تلقی ہدایت. صدای شما قطع میشه. بله کسی کے نئی ہدایت کے بھی گوید. بله آپ کی آواز کٹ رہی ہے. کسی کے نمی شنوت کے بھی گوید. کسی کے کسی کے نہیں، کسی کے نمیشناور. کسی که بھلے نمیشنود کسی و کر میگوید. بله نه کسی کے کر میگویند. کسی کے نمیشنود. ناشنوا و کر میگوید. بله بفرمایید. گوش برای چیست؟ دوباره بفرمایید. هلو صدای شما قطع می‌شود. متوجه هستید دوستان؟ بله آقا.
So Diamond Meena sir, بھلے لکھو فرمائیں گوشت برائیے چیز دینی برائیے بویدن و نفس کشیدن است پا برائیے چیز دست برائے دست برائیے نوشتن و غذا خوردن است نام دستی سماج چند انگیز دارد بندے دستی سماج چند انگیز دارد من در دست 10 انگشت دارم شما در پا چه انگشت داری؟ چند تا انگشت داری چند تا انگشت داری؟ من در پاس 10 تا انگشت دارم بلند ترین و محکم ترین استخوان بدن کدام است خدام است فرمائی بلند ترین و محکم ترین فرمائی عرشی حسین استخوان بدن فرمائی ہلو استخوان ران است استخوان بلند ران است ترین و ران است بله ران است متوجہ است یا نا فرمائی نام اعضائی صورت چیز ہمیں اعضائے صورت طبیعی قلب طبیعی شانے سبیل نہیں سیبی طبی چیسٹ میت دل در صورت پہلے انسان ہاتھ کے رنگت انسان ہاتھ کے رنگت انسان پوست رنگها رنگ انسان ہا پوست رنگ انسان ہا گونا گونا پوست رنگ انسان ہا نگون است مانند سیاہ لیکن مانندے کہنا کب چھوڑیں گے مانندے مانند سیاہ سفید زرد سرخ ما به وسیله پا چه کار کنیم من بے وسیلے پا رحمی روم شما بے وسیلے درس کے کار میکنی من به وسیله دست می‌نویسم ساعت چند صبحانه میخوری من ساتھ میں خود سبحانے میکنی ہم شما ساتھ چند شام میکنی من ساعت 10 شام میخورم شما کدام غذا دوست داری من بریانی دوست دارم شما کدام غذا بیشتر دوست داری من هم بریانی بیشتر دوست دارم شما بریانی دوست داری یا قورمه من بریانی دوست دارم شما در فصل زمستان در میوه چه میخوری بله شما در فصل زمستان در میوه چه میخوری من در فصل زمستان پرتقال میخورم شما در فصل تابستان چه میوه میخوری من در تابستان انگور میخورم شما بله بفرمایید دوست داری بله دوباره بفرمایید صدای شما کسی دوست داری بله چه دوست داری سب تمام کنی دوستان پوری کلاس کو آپ لوگوں نے مل کے سب نے
اللہ سمجھے گا آپ لوگوں کو. کبھی دوسرے کا بھی احساس کیا کیجیے آپ لوگ. آپ کو دیکھ کے لگ رہا ہے کہ یہ کلاس ہو رہی ہے, کسی کو بھی دیکھ کے لگ رہا ہے, کسی ایک کو بھی کہ کلاس میں ہیں آپ لوگ. افسوس ہوتا ہے کبھی کبھی, بہت تکلیف ہوتی ہے. تو آپ لوگوں کو اتنا احساس نہیں ہے کہ مائک پہ بول ہی نہیں رہا کوئی بھی, زبردستی نام بھی لے رہا ہوں تو بولنے کی کوشش نہیں کر رہا کوئی بھی. تو کس کس کو نہ مائک صحیح ہے کم سے کم یہی بتا دیجیے تاکہ میں اسی سے بات کر لوں. کس کس کا مائک ٹھیک ہے؟ بھلے آگا. کس کس کا مائک ٹھیک ہے؟ آگا ہمارا ٹھیک ہے. بلے آقا. شبیہ زینب, شما با, گلناز فاطمہ, صحبت کنید. بھلے آگا. گلناز فاطمہ. بلے آقا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سلام آقا. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. شما صحبت میکنی؟ خوب ہستے شما آقا. خوب. میں تو ٹھیک ہوں, انہوں نے مریض بنا دیا سب نے مل کے, آپ لوگوں نے. چرا آقا چوک شد آقا. کچھ نہیں, ایسے جیسے کسی صدیوں پرانے بیمارستان ہاسپٹل میں آ گئے, کب سے پڑے ہوئے مریض ہیں ان سے جا کے میں گفتگو کر رہا ہوں, ایسا لگ رہا ہے مجھے. نہ کچھ آقا. کلاس ایسی لگ رہا ہے جیسے کسی ہاسپٹل میں پہنچ گیا ہوں. انجا کسی مریض نیست آقا. دیکھیے آپ سنیے گا ریکارڈنگ, جو بھی سنے گا یہی کہے گا کہ یہ مردہ خانے میں آ کے باتیں کرنا, زندہ انسان کہاں سے آ گیا یہ بات کرنے. کسی کا نیٹ خراب ہے تو جس کا نیٹ خراب ہے تو نیٹ خراب ہے, جس کا نہیں ہے تو بولنے کو تیار نہیں ہے. اگر کوئی بول رہا ہے تو ایسا جیسے کب کب کے مریض ہیں. افسوس ہوتا ہے, کلاس کو مردہ بنا دیا. فرمائی شما صحبت کو نہیں. بھلے بات نہیں کسی آقا. آگا. بالکل بھی ذرا سا بھی تو نہ تار و تازگی ہے, نہ نشاط ہے. ہماری بھی تکلیفیں, درد ہوتے ہیں, بیماری ہوتی ہے, لیکن میں کبھی کلاس میں ظاہر بھی نہیں ہونے دیتا کہ میں اداس ہوں, ٹینشن میں ہوں یا تکلیف میں ہوں. لیکن آپ لوگوں کو اتنا بھی خیال نہیں آتا کسی کو. بلا وجہ ٹائم نکال کے محنت کر کے کلاس میں آؤ, اور یہ آپ دیکھو ایسا جیسے کسی ہاسپٹل میں آ گئے ہیں, بیمار پڑے ہیں سب. فرمائیں شما صحبت کو نہیں. سلام خانم. خوب ہستے شما. وعلیکم السلام. منم خوبم. شما خوبی؟ بله من هم خوبم. شما الان چه کار میکنی؟ شام خورده شما؟ من الان سر کلاس هستم. نه الان نخوردم, بعد از کلاس میخورم. شما شام خوردی؟ بله الان خوردم. شما الان چه کار میکنی؟ من الان با شما صحبت میکنم. شما چه کار میکنی؟ من الان سر کلاس هستم و روی تابلو نگاه میکنم. شما بله. امروز ساعت چند بیدار شدی؟ من امروز ساعت 7 صبح بیدار میشدم. شما بیدار بله بله میشدم. شما امروز چه وقت بیدار شدی؟ من امروز ساعت 4:30 بیدار شدم. شما بعد از بیدار شدن چه کارهایی انجام میدهی؟ چه من کارهایی بعد از انجام دادی؟ من با من بعد از بیدار شدن صبحانه میخورم. نه ببخشید, وضو میگیرم, نماز میخوانم و 10 دقیقه قرآن میخوانم. بعد از آن صبحانه میخورم. شما چطور؟ من هم بعد از بیدار شدن وضو گرفتم، وضو نماز میگیرم. خواندم. نه آقا گرفتم. آها. بفرمایید. وضو گرفتم، نماز خواندم. بعد از آن چند صفحه مطالعه کردم و آشپزخانه رفتم، صبحانه آماده کردم. بعد از آن با دوستانم صحبت کردم. شما چطور؟ آیا شما امروز مدرسه رفتی؟ نه من امروز مدرسه نرفتم چون چرا مدرسه نرفتی؟ من بیمار بودم. شما امروز مدرسه رفتی؟ نه من چرا؟ امروز مدرسه نرفتم چون مدرسه بسته است. بفرمایید. بفرمایید بله. شما چی شده؟ اینجا بفرمایید. خیلی شلوغ است چون اینجا محفل است. شما عطسه داری یا تب داری؟ من تب دارم. حالتون پیش خوبه؟ دکتر رفتی؟ پیش دکتر رفتی؟ بله پیش دکتر رفتم. شما چه وقت پارک رفتی؟ من معمولا روز جمعه یا روز یکشنبه پارک می روم. شما و چه چطور؟ وقت؟ من
معمولاً پنجشنبه ها پارک میرفتم. شما کی پارک رفتی؟ وقتی پارک رفتی آنجا چه چیزهایی دیدی؟ من آنجا آقا جھولے کو کیا بولیں گے فارسی میں؟ تاب تاب بله. من آنجا تاپ دیدم و بچه ها دیدم و وسائل بہداشتی کو کیا کہیں گے؟ صابن، شیمپو، تو یہ چیزیں جو سامان ہوتا ہے، یہ سب حمام والے سامان جو کہلاتے ہیں، ان کو کیا کہتے ہیں؟ جی ٹوائلٹریز. ہاں، کیا بولا؟ ٹوائلٹریز. ٹوائلٹریز. جی جی، اسپیلنگ بولیے. TOILETRIES شاید. ایک منٹ جی بولیے. یہ کر ٹی TOI ٹی او آئی ٹی او آئی LE جی TRIES. TOILETRIES. آہستہ آہستہ بولیے. ٹی او آئی ایل ای TRIES. ٹی آر آئی جی. ٹوائلٹریز یعنی جو صابن، شیمپو، ریزر وغیرہ یہ سب چیزیں جو ہوتے ہیں صاف صفائی کے سامان، ان کو کہتے ہیں وسائل بہداشتی. کیا بولتے ہیں؟ وسائل بہداشتی. وسائل بہداشتی. متوجہ شدید دوستان یا نا؟ وسائل بله کو آقا. صحبت کو نہیں کلاس باتیں میں شما صحبت کو شما نہیں وقتی پارک رفتی آنجا حیوانها ندیدی؟ حیوان ہارا نہ دیدی. نه من آنجا حیوانها را ندیدم. شما با چه کسی پارک رفتی؟ من 2 ماه قبل پارک رفتم آنجا نه حیوانها دید. من بله گفتم شما با چه کسی پارک رفتی؟ من با خانواده ام پارک رفتم. شما چطور؟ شما با چه کسی پارک رفتی؟ من با دوستم پارک میرفتم. شما بریانی را دوست داری؟ بله آپ کی وائس بہت سلو آ رہی ہے، سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. اصل میں یہاں چی نیچے محفل ہو رہی ہے مردوں کی، اسی لیے شاید. متوجہ شدید دوستان. آپ نے کیا پوچھا؟ شما بریانی دوست داری؟ بله من بریانی خیلی دوست دارم. شما چطور؟ آیا شما قورمه دوست داری؟ بله من هم خیلی دوست دارم. قورمه چطور؟ بله من قرمه را خیلی دوست دارم. شما دوست شما داری؟ بادمجان دوست داری یا بامیه؟ من هرچی دوست ندارم. شما یا بادمجان دوست داری یا بامیه دوست داری؟ من بادمجان دوست ندارم اما بامیه دوست دارم. شما پختنه غذا بلد هستی؟ بله پختن غذا من بلند هستم. شما چطور؟ من هم بلد هستم. دختن لباس بلد هستی؟ بله دختن لباس بلد هستی؟ بله دختن لباس بلند هستم. دوختن لباس بلد هستم. آیا لباس شما دوختن با بلد خودم هستم. شما با چه چیزی پارچه ها کت میکنی؟ من با با چه چیزی پارچه ها را کت میکنی؟ قیچی پارچه ها را کت میکنم. شما با چه آیا چیزی؟ شما با دندان پارچه ها را کت نمی کنی؟ من آپ کی آواز سلو آ رہی ہے تھوڑی. آیا شما با دندان پارچه ها را کت نمی کنی؟ بعد انداز نه نه من با قیچی. خب دوستان من نگاه کنید شما چون اینجا وقت هم دیگه تمام پیش بله آقا. بله لیکن افسوس بالکل مردہ کلاس تھی یہ آج. جیسے میں کسی بھی ہاسپٹل میں آ کے بیماروں سے خیریت لے رہا ہوں، جیسے بہت دن کے پڑے ہوئے مریض، اس سے پتہ لگتا ہے کہ 2-3 لوگ ہی ہیں کلاس میں جن کی وجہ سے کلاس آپ لوگوں کی زندہ لگتی ہے، ورنہ مردہ کلاس ہے نمبر 1.
تعریف جو ہے وہ ہے 2-3 ہی سنبھالے ہوئے ہیں آپ کی کلاس، ان میں سے ایک آدمی ہے 2-3 میں سے ایک دو مس ہو جائے تو آپ کی کلاس مردہ ہو جاتی ہے بالکل. دیکھ لیجئے کیا حال ہو گیا تھا. بستری دوستان، اور افسوس ہونا اس پہ آپ لوگوں کو افسوس ہونا چاہیے کہ ہم اس قابل بھی نہیں ہیں کہ 2-3 لوگوں کے بغیر اپنی کلاس چلا سکیں. افسوس ہونا چاہیے آپ لوگوں کو اپنے اوپر. بھلے بستری یعنی بالکل مردہ ہو جاتے ہیں. رونق چلی جاتی ہے آوازوں میں سے کہ کم سے کم نہیں ہے تو آج ہمیں موقع ملے گا کہ آج ہم کھل کے بولیں گے، آج ہم اپنے آپ کو ثابت کریں گے، لیکن مردہ ہو کے رہ جاتی ہے پوری کلاس. بستری یعنی عیادت یعنی بیماروں کو تیمارداری، بیماروں کو دیکھنے جانا. بخش یعنی وارڈ کسے کہتے ہیں؟ وارڈ. ہاسپٹل میں وارڈ ہوتے ہیں نا، یہ جنرل وارڈ ہے، یہ مثلاً مثال کے طور پر ولادت والا جو وارڈ ہوتا ہے اسے کیا بولتے ہیں؟ ایک یہ وارڈ الگ ہے، بچوں کا وارڈ الگ ہے، چلڈرن وارڈ. درمان یعنی تزریقات انجیکشن لگانا. دیکھیں ایک تزریقات بھی ہے، آمپول میزانات ہے، لیکن دونوں میں فرق ہے. دونوں میں کیا فرق ہے؟ آمپول میزانات انجیکشن لگاتی ہے، یہ لگاتا ہے، لیکن تزریقات کے معنی کیا ہے؟ دیکھیے تو آدمی کھال تو لگاتا ہے یا ہپس میں یا بازو میں، لیکن یہ جو ہوتا ہے کہاں لگتا ہے؟ رگ میں جو لگتا ہے. کیا لگتا ہے؟ نس میں جو لگتا ہے، نس میں یا رگ میں جو لگتا ہے وہ تزریقات. جہاں پہ بوتل وغیرہ جس میں لگتی ہے اس کو کہتے ہیں تزریقات. جی بیگو کو بولتے ہیں. جہاں مطلب یہاں رگ میں لگانا یا یہاں لگانا اندر رگ میں. درد میکنات، اور یہ جو نارمل انجیکشن ہوتا ہے وہ آمپول میزانات. تو یہ ہوتا ہے کہاں؟ جو رگ میں لگاتا ہے یا بوتل لگاتے ہیں تو کہاں لگاتے ہیں؟ موٹی سوئی ہوتی ہے نا اس کی ڈرپ. ہاں ڈرپ. درد میکنات سرما میکونات. سرما یعنی کولڈ، سرما یعنی کولڈ. سرپے میکنات کھانستا ہے، سرپے گردن نہیں تھا. عدسے یعنی چھینک، عدسے میکنات چھینکتا ہے. پانسمان میکنات، پانسمان یعنی پٹی. جراحی میکنات یا عمل میکنات، چاہے کہہ لیجیے جراحی میکنات چاہے کہہ لیجیے عمل میکنات. آپریشن کرتا ہے یا کرتی ہے. جراحی کردن یا عمل کردن یعنی آپریشن کرنا. داروساز یعنی دوا بنانے والا. صاحب یعنی مالک. صندلی چرخدار، صندلی چرخدار. صندلی یعنی کرسی، صندلی یعنی کرسی. چرخ کہتے ہیں پہیے کو، پہیے والی کرسی، پہیے والی کرسی یعنی ویل چیئر. انواع یعنی طرح طرح کے، کس طرح طرح کے. انواع یعنی وسائل بہداشتی کہتے ہیں ٹوائلٹریز یعنی جو حمام سے ریلیٹڈ، باتھ روم سے ریلیٹڈ سامان ہوتے ہیں انہیں کہتے ہیں وسائل بہداشتی، چاہے وہ لیڈیز ہوں چاہے جینٹس ہوں چاہے بچوں کے ہوں. ٹھیک ہے نہیں؟ مطب کہتے ہیں ڈاکٹر یہاں بیٹھتا ہے، کیا بولتے ہیں مطب کو؟ کیا بولتے ہیں؟ کلینک. مطلب یعنی کلینک. ہاں مطلب یعنی کلینک. CLINIC کلینک. بھلے وزٹ یعنی وزٹ کرنا ڈاکٹر کے پاس. متوجہ شدید دوستان؟ بھلے تمام پوری کلاس ایسے ہی پتہ نہیں، بڑی خوشی آیا تھا. میں جاؤں گا کلاس میں، سب لوگ انتظار کر رہے ہوں گے. دوپہر میسیج ڈالا تو ایک نے میسیج کیا رات والی کلاس رہے گی نا؟ ہاں. میں نے کہا جی رہے گی. اللہ کا شکر. اور اللہ کا شکر ایسا ہے وہ خود کلاس سے غائب ہے، جوائن کر کے غائب ہو.
ایسا شکر تو ایسا تھا جیسے کتنا انتظار میں ہوں کلاس کے، اور اب غائب ہے کلاس سے. تو بڑے اس میں آئے تھے. ہم بھی تکلیف میں بھی ہوتے ہیں، درد و تکلیف میں بھی ہوتے ہیں. بھلے بے فرمائی سما واقع میں شما ہم بے فرمائی چیزی پہ سنائی. بھلے بے فرمائی شما ہم سو یہ چیزی پہ. سلام آقا. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. شما چطور؟ خوب هستی شما؟ تو برگشتی خانه یا همینجا هستید الان؟ بله الان آقا الان. الان همانجا هستید؟ در رستوران هستید؟ الان در خانه آقا. ابھی فوراً. برگشتید خانه. بفرمایید بفرمایید شما هم چیزی بیان کنید. بله آقا من امروز اهمیت نماز بیان میکنم آقا. بله بفرمایید. سلام آقا. سلام دوستان عزیزان. اسمم سما فاطمه است. اسم پدرم اتوار حسین و اسم مادرم فاطمه است. من اهل هند هستم و در پیپرا متولد شدم. در آنجا زندگی میکنم. من طالب زبان فارسی هستم. من الان سری کلاس هستم و اهمیت نماز بیان میکنم. نماز ستون دین است. نماز ما را به خدا نزدیک میکند. نماز آرام دل است. نماز صبح شروع خوبی دارد. نماز مغرب بسیار زیبا است. نماز شب نور قلب است. نماز ما را پاک می کند. نماز عبادت بزرگ است. نماز نشان بندگی است. نماز انسان را آرام می دهد. نماز با وضو زیبا است. نماز با جماعت ثواب بیشتر دارد. کودکان باید نماز یاد بگیرند. نماز روح را روشن می کند. در نماز با خدا حرف می زنیم. نماز ما را به راه راست می برد. نماز ادب و نظم می آورد. نماز ما را از گناه دور می کند. نماز شکر خداوند است. نماز عشق به خدا را نشان می دهد. نماز باعث نور چهره می شود. نماز دل را نرم می باعث کند. نورانی چهره. باعث نورانی چهره می شود. ببخشید آقا. نماز باعث نورانی چهره. کیا آقا؟ نورانی چهره می شود. چهره می شود. نورانی چهره می شود. نماز دل را نرم می کند. نماز بهترین لحظه روز است. نماز پیوند بین بنده خدا است. نماز همه چیز را بهتر می کند. نماز ما را قوی می کند. نماز دعا و راز و نیاز است. نماز ما را یاد خدا می اندازد. نماز وقت مخصوص دارد. نماز با دل باید خوانده شود. نماز نور زندگی است. نماز را با حضور قلب بخوان. نماز راه رسیدن به بهشت است. نماز راه نجات است. نماز بہترین. آقا کیا کہیں گے؟ نماز بہترین ذریعہ ہے. وسیلے، بہترین وسیلے. بله آقا. نماز باعث نظم در زندگی می شود. نماز باعث آرام ذهن می شود. نماز را ترک نکن. نماز رزق را زیاد می کند. نماز رابطه ما با آسمان است. نماز بهترین هدیه الهی است. نماز زیبایی روح است. نماز زیبایی روح است. نماز زیبایی روح است. نماز را باید با عشق خواند. نماز ما را از غم نجات می دهد. نماز چراغ شب تار است. نماز همیشه با ما است. نماز را به کودکان آموزش بدهیم. نماز کلید خوشبختی است. نماز را با عشق بخوان. نماز را در وقتش بخوان. تمام شد آقا. احسن. دوستان متوجه شدید ہمیں وقت هم تمام شد. دوستان درس 19 درباره پزشکی است. بله سردرد، دلدرد اینا ہمیں ہاں باقی چیزیں کچھ رہ گیا اس میں سے، کچھ رہ گیا کل لکھوا دیں گے انشاءاللہ. یہ رہ گیا اورجانس ایمرجنسی. اور کہاں سے رہ گیا ہے؟ کہاں سے؟ پزشکی ہو گیا مطلب تخفیف بدایت علاقے دارات. تخفیف یعنی کنسیشن، چھوٹ. اور احترام والا بے فرمائید کا استعمال بتائیں گے. اور زدن مصدر مرکب زدن، تاریخ کیسے لکھتے ہیں اور کیسے پڑھتے ہیں، ڈیٹ آف برتھ وغیرہ. ٹھیک ہے، ڈیٹ آف برتھ وغیرہ. توجہ کی دوستان پرستار مہربون، پرستار مہربان انارا میخانی انشاءاللہ فردہ حتمن. دوستان انارا پچھلے درس میں جو کوتاہی کی تھی اس میں نہ کرنا. پچھلے درس کے بارے میں بالکل بھی آپ لوگوں نے پریکٹس نہیں کی.
نہ اس کے بارے میں کچھ بولا، تو اس کو آپ لوگ اچھے سے بولیے گا بھی، اس پہ گفتگو جسے کرنی ہو وہ اسی پہ کرنا، کچھ بولنا ہو تو وہ اسی پہ بولنا، ٹھیک ہے؟ وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین، اللہم صلی علی محمد وآل محمد انشاءاللہ دوستان موفق و مؤید باشید، مراقب خودتان باشید، خدا نگهدار شما. شما هم سلام.